واحدن و این تفاوت کنتراسته به خاطر دوربین اتفاق نیفتاده، چون الان می‌بینی اینجا روشنی زیاد اینجا و تاریکی زیاد اینجا در واقع مچ ما رو از بین برده. سعید به روبروت نگاه کن، بچه به هم دیگه نگاه کنید. الان ببینید تقریبا نسبت نور صورت، یعنی اون بخشی از صورت که نور خورده با هم دیگه یکیه تقریبا. اما اینجا به دلیل این روشنی که داریم الان تقریبا مچ نیستن این دو تا پلان، یعنی کات بشه این روشنی اذیت میکنه، به خصوص که میفته روی این قسمت. یعنی وقتی کات میخوره، ببینید شما الان این سوژه ما تو 1/3 یهو 1/3 اینجا یه چیز خیلی اوور اکسپوزیه. من میتونم با این کار کم کردن اون و بردن دوربین به اون سمت اینو جبران کنم. الان باز یه حاشیه روشنی داریم که تقریبا اوکی، الان نسبت روشنی‌های اینا تقریبا که جز لباساشون، که من میتونم اینو بعداً توی پست پروداکشن این لباس رو درست کنم. هر چند که میتونم این کارم بکنم بدون اینکه نور سوژه سمت راست رو بگیرم، یه قدری لباس سوژه سمت اینور رو کم کنم. می‌بینید؟ میتونم این کارو بکنم برای اینکه این نسبته درست در بیاد، این کاته درست در بیاد. خب یه جای دیگه از تصویر که الان با هم دیگه متفاوته، معذرت میخوام، در واقع روشنی اینجاست. بچه‌ها باز به هم دیگه نگاه کنید لطفاً. یک کمی شما بیاین ورتر، یک کم، خیلی کم، در حد یه اشک مورچه. اوکی. ببینید الان یه روشنی اینجا وجود داره که روی سعید وجود نداره. من برای اینکه اون اتفاق بیفته میتونم این کارو بکنم. الان البته زیاده، میتونم خیلی روشن‌تر کنم که هم داره الان اونو عوض میکنه هم کنار این سوژه رو، ولی تا این اندازه اوکیه. تقریبا نسبت کنتراستی صورت‌ها درسته. اینم یه استاپ به خاطرشون. این اوکیه، ولی بازم روشن‌تره. من الان با سعید رو یک کمی روشن میکنم، البته که داره برمیگرده به صورت ایشون، اما میبینین یه بخشم به خاطر کنتراست خود دو تا دوربین هست. ولی حالا من اگه بخوام کار کنم که اون سوژه نور نخوره، میتونم اینجوری نور بدم که فقط سعید داره نور میده. این البته میگم برای دو تا دوربین همزمانه، ولی در حالتی که ما اول اینو فیلم برداری میکنیم دوربین شماره 1 و بعد دوربین شماره 2 رو فیلم برداری میکنیم، این گرفت و گیرامون کمتره. ولی وقتی همزمان دو تا دوربین استفاده میکنیم پیچیده‌تر میشه. ولی باز بذارین من اونو یه تست دیگه بکنم. لباسشو یه لایه‌ای هم این تو هست که میبینید خود رفلکتور داره، میبینیدش. این یه دیفیوزره، دست من میتونید از پشتش ببینید. میبینید که این برای مثل کاغذ کالک، این برای اینکه شما منبع نور مستقیم رو در واقع تا یه حدی سافتش کنید، سایه‌های تیزش رو از بین ببرید. ولی حالا من الان میتونم باز لباس ایشون رو فکر کنم تا این حد مثلا میتونم تاریک کنم. درسته سعید؟ چون من الان سوژه رو نمیبینم، کنار وایسادم، برای اینکه اون نسبت نور تاریکی دو تا پلان به هم دیگه درست باشه. البته یه وقتایی هست که شما عمدن میخواین که این تفاوت وجود داشته باشه. میدونی، یعنی میخواین که بگین این آدمه مثلا سفیده، اون یکی آدمه تیره است. اون وقت ایرادی نداره که این اتفاق بیفته، ولی شاید بعد نباشه با بک‌گراند این کارو بکنیم، با تغییر بک‌گراند. مثلا میخوایم بگیم این سوژه آدم خوبی است، مثلا روشن فلانه، حالا شما این بک‌گراند ایشون رو میتونید تاریک، مثلا حالا توی رنگ‌های تاریک بگیرید، خودش روشن باشه، ایشون رو برعکس، خودش تیره است، بک‌گراندش روشن. هرچند که الان همینجا این اتفاق عملاً افتاد. می‌بینید بک‌گراندشون با هم متفاوتن. بک‌گراند سعید روشنه، لباسش تیره است، بک‌گراند ایشون تیره است و لباسش روشنه. باز میگم الان این تصویر تقریباً کات شدنشون به هم دیگه تقریباً حس تداوم درستی داره. مگر اینکه الان ایشون هم لباس تیره بپوشه، اون وقت ماجرا فرق میکنه. الان یه نفر که لباسش تیره است بشینه ببینید که چقدر فرق میکنه ماجرا. که شما هم پاشی. خب الان حستون چیه بین دو تا پلان؟
تفاوت این دو تا پلان. آره خیلی با هم ولی بک‌گراندشون با هم یه ذره فرق داره. یعنی باز الان اینجا احساس می‌کنیم که این تصویر روشن‌تریه. فقط به دلیل اینکه پس زمینه‌هاشون با هم فرق می‌کنه. ولی مابقی چیزا ظاهرا یکیه. حتی این در اینجا روشن‌تره. حالا برای اینکه اون کارو بکنیم، برای اینکه اونجا رو تیره‌تر کنیم، میتونیم اینو یه قدری ببندیم و اون پس زمینه هم تا یه حدی تیره‌تر بشه. دیدین؟ برای اینکه اون حالا اگه من اینو باز کنم پس زمینه روشن‌تری داریم. باز این کات خیلی کات خوبی نمیشه، حتی به خاطر همون یه ذره. اگر ما مجبور شده باشیم این پلان رو بگیریم، بعداً اینجا رو تاریک می‌کنیم. آره بعداً با یه گرادینت، با یه لایه‌ای که حالا بعداً توی تاثیر رنگ اضافه می‌کنیم، این تیکه رو تیره‌تر خواهیم کرد. حالا اگه با دو تا دوربین مختلف هم دارین کار می‌کنیم، بعداً میشه یه کمی به هم نزدیکه. حتی یه وقتایی هست که خود این دوربین به تصویر خودش که ممکنه 1 ساعت بعد فیلم برداری بشه، چون من ممکنه این تصویر رو ما الان بگیریم، اوکی شه تموم، حالا می‌خوایم پلان ریورسش رو با همین دوربین فیلم برداری کنیم، 1 ساعت دیگه شده اصلا نور کلاً عوض شده، اون بیرون آفتاب شده یا چون دیگه برف نمیاد یا هر چی، اون وقت طبیعتاً این دو تا تصویر با هم یه ذره متفاوتن که ما توی پست پروداکشن سعی می‌کنیم که به هم نزدیکشون بکنیم. این اتفاقیه که میفته. حالا میتونیم سوژه ها رو هر دو رو به هم نگاه کنین. الان با این رفلکتوره من به هر دوشون یه فیل لایتی دادم. ببینید نبودنش. آره و حالا این فیلم الان دیگه لوکی لایتینگ خیلی نمیتونه باشه، چون صورت‌ها تقریبا همه روشنن کاملا. درسته لباساشون تیره است. البته که اگه شما بخواید یه فیلم های کی لایتینگ داشته باشین، باید بتونید این لباسا رو هم تغییر بدین. درسته؟ الان اون صورت های کی لایتینگه و اینجا لو کی لایتینگ. این لوکی. بچه‌ها به هم نگاه کنین. لوکی و تقریبا های کی. البته لازمه از پشت سر سعید هم یه چیزی بتابه ها، یعنی شما یه روشنی اینجوری هم برای پشت سر سعید لازم دارین. شاید بعد 2 تا رفلکتور استفاده کنیم که البته ما اینجا فکر کنم داریم. درسته؟ آره. حالا نه خیلی مهم نیست، همین درکش کافیه. حالا فکر کنید من یه ریم لایتی هم میخوام برای ایشون درست کنم. من فکر نکنم البته ایجاد شه. درسته؟ آره. یه ذره ساید، یه ذره برو چپ‌تر یکم. حالا همین کافیه، یه ذره دیگه. خیلی خوب. آره حالا اون ایجاد نمیشه فکر نکنم. البته ممکنه از این طرف برای سعید ما بتونیم این نور رو بدیم، البته که چون سفیده خیلی ایجاد نمیکنه. من حالا با طلاییش این کارو میکنم. آره تقریبا دیگه الان میبینی سمت راست صورت سعید داره روشن میشه. ما الان واقعا از هیچی استفاده نکردیم، یعنی عملا یه نور روشنی بیرونه با یه رفلکتور، ولی 2 تا تصویر داریم که به نظر میاد که کلی ابزار نورپردازی الان این دور و بر هست و اتفاقای مختلف. آره این تصویر خوبی. حالا اگر ما بخوایم فرض کنید که این 2 تا پلان گرفتیم، یه مستر شات هم می‌خوایم بگیریم که 2 تاشون تو کادر باشن، میتونیم از اون سمت فیلم برداری کنیم و میتونیم از این سمت فیلم برداری کنیم. بستگی داره که باز فیلم شما چیه. می‌خواین فیلم در واقع مود نورپردازیتون هایکیه یا لوکیه، جفتش رو تست می‌کنیم ببینیم چه فرقایی با هم می‌کنن. این تصویر رو ببینید. الان حالا تو پس زمینمون کاملا یه اوور اکسپوزی داریم. این چیزی نیست که ما بخوایم. حالا به لول دوربین الان من کاری ندارم. ما میتونیم یه کمی خب ببندیم. ببین زیادم بد نیست. یعنی تا همین حدش هم اوکیه تقریبا. اگه بخوایم درست اکسپوز کنیم بعد همچین چیزی بگیریم. اما الان سوژه هامون خیلی تاریکن. پایم اومد تو کادر. الان سوژه هامون خیلی تاریکن. یعنی این پلان به پلان تک شات اصلا نمیخوره. چند تا دلیل داره. یکیش تاریکی بیش از حد اینجاست، یکیش این رنگ ها و سبزی اینجاست که اصلا تو این پلان وجود نداره. من خودم برای همچین صحنه ترجیح میدم یه قدری اونجا رو اوور اکسپوز فیلم برداری کنم.
و البته اگر با یه دوربین قرار باشه فیلم برداری بشه، من یه کمی برای این پلانه به صورت مجزا در واقع فارغ از اینکه این پلان داره همزمان باش فیلم برداری میشه، یه کمی این طرف رو روشن میکنم. الان مسئله اینه که ما اگه بخوایم این پلان رو برای تو شات آماده بکنیم، عملا تک شات بازم قابل کات کردن بهش نیست. علتش هم اینه که ما الان میخوایم صورت‌ها رو انقدری روشن کنیم از سمت دوربین که در واقع اون کنتراست رو بسازه. امیر یه لحظه آف کن. خب ببین الان یه کنتراستی وجود داره روی صورت سعید در پلان بسته که توی پلان بازمون عملا اون کنتراست خیلی بیشتره. یعنی ما الان فقط یه خط نورانی داریم، شبیهش هم حالا این طرف پلان هست. الان سمت تاریک صورت سعید خیلی دیگه تاریکه. ما باید اینو در واقع اونقدری روشن کنیم که شبیه پلان در واقع بستمون بشه. دیگه به کلوزآپ فکر نکنید، دیگه به پلان بسته فکر نکنید، فقط این پلان بازه رو ببینید. الان میبینید رو تاریکی رو ما میخوایم این پلان رو بتونیم کاتش بکنیم به این پلان توشاتی که الان بچه‌ها رفلکتور رو براش میگیرن. خب یکم شما توی کادری ببین الان تقریبا این روشنایی اومد. البته پیام جان یه ذره بیا اینورتر. آها بیا الان پیداش کنی فکر کنم اتفاق بهتری. الان تقریبا امیر تو آن آف کن. آره از اینجا هم میتونی البته براش بگیری. از اینجا هم میتونی براش بگیری. این خیلی قدرتمندم خواهد بود. حالا یه ذره بعد البته پایین‌تر باشه چون تو کادره، ولی فرض مثلا الان ببین تقریبا روشنایی صورت سعید تقریبا با اون پلانی که دیدیم الان نه، چون الان به هر حال سمت تاریک شما با این رفلکتورها روشن کردیم تقریبا یکیه. پس ما باید نسبت نور بیرون رو در نظر بگیریم. من الان در واقع با سرعت شاتر کاری کردم که اون بیرون به اندازه‌ای که دلم میخواد اکسپوز بشه. به سبزی و قرمزی پشت فعلا کاری ندارم، بعداً میتونم همینا رو درست کنم، چون عملاً الان کاری نمیتونم بکنم مگر اینکه اون صندلی‌ها رو بگم بردارن. این سبزی‌ها به هر حال موجوده، قابل تغییرم نیست، ولی فعلا میتونم نور سوژه رو که سوژه اصلی رو به خصوص این خیلی مهمه که سوژه حداقل خودش نسبت به خودش تداوم نوری داشته باشه. بعداً میتونم اون بیرون رو هم یه کمی مونوکرومش بکنم، اون قرمزا رو بردارم، اون سبزی‌ها رو سچورشنش رو کمتر کنم و در حقیقت این دو تا پلان به لحاظ حال و هوا به هم نزدیکتر بکنم. من مجبور بودم که من اگه می‌خواستم در واقع همون اکسپوز رو بیارم اینجا، این تصویر میشد که دیگه بدون رفلکتورم سوژم تداومش درسته. الان بچه‌ها یه لحظه رفلکتورها رو اما اون اوور اکسپوزیا چیزی نیست که ما لازم داشته باشیم. پس ما اون جایی که نمیتونیم تغییر بدیم رو درست میکنیم، تقریبا میذاریم مثلا یه همچین اکسپوزی، بعد شروع میکنیم با رفلکتور سوژه اصلیمون که حالا تاریک‌تر شده به دلیل اینکه با دوربین در واقع شاتر رو بالاتر بردیم، شروع میکنیم نور سوژه اصلی رو بهتر کردن و درست‌تر کردن. یه کار دیگه‌ای که میشه اگه از قبل محاسبه‌شو کرده باشیم میشه انجام داد اینه که من از اولش یه کمی بیام این طرف، یه کمی این روشنایی رو استبلیش کنم توی پلانم. الان من این روشنایی رو تقریبا معرفی کردم، آقا این بیرون فضای خیلی روشنیه ها. حالا اگه کات کنم به این و حتی بیرون اوور اکسپوز هم باشه باز پذیرفتنیه، اما تو رو باز داخل همین سمت تاریک رو تا حدی که میتونم با رفلکتورها سعی میکنم روشن‌تر کنم. اینا وقتی متحرک میشن طبعا این ماجراها پیچیده‌تر میشه، اما طبیعتاً بیسش همینه. یعنی شما مثلا الان سعید بلند شه بیاد به دوربین نزدیک بشه، در واقع داره میاد به یه جای تاریک‌تر میرسه. پس من باید از اینجا هم سعی کنم یه نورهایی براش روشن کنم. حالا فرض کنید که اصلا نمیدونم چه اتفاقی ممکنه بیفته، ولی من اینو روشن میکنم ببینیم چی میشه. یه چیز مزخرفی شد. آره خیلی تازه اینا بعد یه سبز دارن اینا که خب با چشم فهمیده نمیشه، ولی یه سبزی داره که تو تصویر کاملا مشخص. اما این اصلا راه خوبی نیست برای اینکه ما بتونیم بخوایم در واقع روشن کنیم اون بخشای تاریک تصویرمون. اصلا این کنتراست جذابه، هم شروع کرد به تغییر رنگ خیلی احمقانه‌ای و همین که در واقع کنتراست رو از بین برد تا حد زیادی. این تصویرها ولو اینکه حتی این مچ هم نباشه اما تصویر جذابتر و
در واقع مطلوب تریه، حتی اگر این دو تا تصویر مچ هم نباشن با هم. البته اگه ما جای این دو تا دوربین رو با هم عوض می‌کردیم، همین الان هم این دو تا به هم تقریبا می‌خوردن، چون اون تاریکی‌ها رو بهتر اکسپوز می‌کنه و این روشنایی‌ها رو. میتونیم این کارو بکنیم که ببینید چقدر با هم فرق. به نظر میاد که الان همه چی درست، بدون اینکه ما به چیزی دست بزنیم. نه واقعا الان نسبت، حالا فقط اینا خیلی روشنه که ما میتونیم بعدا اینا رو تاریک کنیم تا یه حدی. یعنی توی پست پروداکشن راحت میتونی شما اینا رو توی تاثیر رنگ الان خدا رو شکر آره. برای اینکه اون اتفاق هم بیفته من باید لول دوربین رو کمی ببرم پایین که بتونم سر دوربین رو کمی بدم. سعید این کارو لطفاً بکن کامل تا چیز بخوابون. من الان حالا یه نکته هم راجع به ماجرای آی لول و اینا بهتون میگم که خالی از لطف نیست. الان ببینید اتفاقی که افتاده اینه که خب سوژمون تقریبا الان این پلان خوبیه، قشنگه. من اینم برمی‌دارم برای اینکه اون اتفاقی که می‌خوایم بدون این میفته. پس پلان بستمون پلان نسبتاً خوبیه، یعنی اون کنتراستی که می‌خوایم رو داره، تاریک روشنی رو داره، یه پس زمینی حالا با تون متوسط داره، میدتون داره در واقع. این سمت هم ما یه تصویر داریم که عمده‌اش تاریکه اون وسط. خب ما خودمون رو نباید تصور کنیم، الان باید هممون بریم کنار تا بفهمیم که این تصویر واقعی چیه. یه عمق تاریکی داریم و دو تا حاشیه روشن که میشه بعدا اینا رو به اندازه حتی همین بک‌گراند پشت سر سعید میشه تاریک کرد و نسبت باز روشنی تاریکیمون تقریبا درسته، یعنی ما تقریبا یک سوم اینجا، یک چهارم اینجا داریم، یک چهارم اینجا داریم و این تصویر هم همینطوره. دوستمون پرسید چرا دوربین رو بردیم پایین. این وقتی شما سر دوربینتون رو یه ذره به سمت پایین میگیرید، خطوطی که عمودی هستن شروع میکنن همگرا شدن به سمت پایین. درسته، یعنی از پایین شروع میکنن همگرا شدن. من الان اونجا به شما نشون میدم. هر چقدر سر دوربین رو بدم پایین‌تر این خطوط همگراییشون بیشتر میشه. می‌بینید؟ و هرچی میدم بالا همگراییشون از بالا بیشتر میشه. یه تصویر آی لول در حقیقت تصویریه که تصویریه که خطوط عمودیش به هیچ سمتی همگرا نیستن. من اگر بخوام در واقع هدروم درست اینا رو رعایت کنم، الان باید سر دوربین رو بدم پایین. سر دوربینی که بدم پایین شروع میکنه این خطوط کج شدن و همگرا شدن. بنابراین دوربینم رو در وضعیت مستقیم قرار میدم، ارتفاع رو کم و زیاد میکنم تا برسم به اون نقطه‌ای که هدرومم درست باشه، در این حال خطوطم هم همشون صاف باشن. ولی الان گفتید اونجا سر دوربین پایین بود. الان باید یه ذره دوربین برای اینکه آی لول درستی، الان من دوربینم افقیه، خطوطم هم درسته، اما هدرومم زیاده برای این پلان. درسته؟ اگه بخوام همین رو رعایت کنم، من باید در واقع کمک نمیخوام بچه، من خودم انجام میدم. بعد ارتفاع دوربین رو بیارم پایین‌تر، انجام میدم خودم. برای اینکه هدروم هم درست باشه و خطوط هم به هیچ سمتی همگرا نباشن. این تصویر، این دوربین الان دوربین آی لول برای این صحنه است، ولو اینکه ارتفاعش از سر دو تا سوژه پایین‌تر باشه. اصلا آی لول ابداً معنیش هم ارتفاع چشم آدم‌ها به طور مطلق نیست. معناش اینه که شما خطوط رو درست ببینید و هدرومتون درست باشه، سوژه‌تون هم در جای درستی قرار بگیره، خطوط هم همگرا یا واگرا به هیچ سمتی نباشن. این میشه تصویر در واقع آی لول. حالا من اگر از اینجا بخوام کلوزآپ یکی از بچه‌ها رو بگیرم، حالا سعید رو میگیرم که تو اون پلانم باشه. الان این تصویر برای سعید لو انگل به حساب میاد. خب چی شد؟ سر دوربین من صفر کردم که این تصویر الان یک کمی لو انگله، برای اینکه سر دوربینم یک کمی رو به بالاست. برای اینکه یه تصویر کلوزآپ آی لول بخوام از سعید بگیرم، باید یک کمی لولمو بیارم بالاتر. حالا اینجا تقریبا میشه هم ارتفاع سر سوژه، تقریبا. هرچی شما کلوزآپ تر میشید، ارتفاع تصویر آی لولتون به چشم سوژه نزدیکتر میشه و هر چقدر وایدتر و لانگ شات تر میشید، ارتفاع دوربین آی لولتون میاد پایینتر.
چون من اگر بخوام ارتفاع سر سوژه رو ملاک قرار بدم و یه تصویر لانگ شات داشته باشم، اگه هدرومم بخواد درست باشه همچین تصویری میشه که سر دوربینم رو به پایینه. بنابراین من سر دوربین رو کاملا افقی میکنم و ارتفاعم رو میبرم پایین. شما تو تصویر آی لول در واقع دوربینتون کاملا افقیه و برای همین باید هی ارتفاع بالا پایین کنید تا به اون نقطه‌ای که می‌خوایم برسیم. اینم هی داره رو من چک می‌کنه. اینه ماجرای اون آی لول و ارتفاع کم و زیاد کرد. به نظر نوری به نظر میاد که این دو تصویر به هم دیگه به راحتی کات میشه.